سلام به همگی، به کانال آشپزی دلچسب خوش اومدین. امروز آموزش کیک ساده داریم که در 5 دقیقه آماده میشه. این کیک یکی از بی دردسرترین و در عین حال خوشمزه ترین کیک هاست. بریم با هم ببینیم. اول 3 دونه تخم مرغ رو داخل کاسه میشکنیم، شکر رو بهش اضافه میکنیم و با دور متوسط یا تند همزن تا حدی میزنیم که کرمی و حجیم و کم رنگ بشه. برای این کیک نیازی به جدا کردن زرده و سفیده تخم مرغ نیست و سعی کنید که در یک جهت هم بزنید. دوستان عزیزم، اگر تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید، خوشحال میشم کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم فعال کنید تا از آموزش‌های جدید مطلع بشید. از حمایت همیشگی شما دوستان عزیزم ممنونم. به این حد که رسید و رنگش کاملا کرم رنگ شد و حالت کشدار پیدا کرد، همزن رو کنار میذاریم و وانیل رو بهش اضافه میکنیم. روغن رو هم توی همین مرحله اضافه میکنیم. حالا برای چند ثانیه فقط در حد مخلوط شدن مواد رو با همزن مخلوط میکنیم. از این مرحله به بعد دیگه با همزن کاری نداریم و میذاریمش کنار. حالا آرد و بیکینگ پودر رو با هم مخلوط میکنیم. آرد و بیکینگ پودر رو روی بقیه مواد الک میکنیم. حالا مواد رو با لیسک در حدی هم میزنیم که آرد جذب بشه. هم زدن مثل تصویر باید حالت دورانی داشته باشه. مواد که به این حد رسید و آرد با بقیه مواد کاملا مخلوط شد، فعلا میذاریمش کنار. من برای درست کردن این کیک میخوام از قالب مستطیل 10 سانتی متر در 20 سانتی متر استفاده کنم. کف و دیواره های قالب رو چرب میکنیم. حالا مایه کیک رو داخل قالب میریزیم. در آخر هم روش یه مقدار گردوی خرد شده میریزیم. البته گردو رو میتونید حذف کنید، ولی پیشنهاد میکنم حذفش نکنید چون زیباتر و خوشمزه ترش میکنه. توی این مرحله قالب رو در فری که با دمای 180 درجه سانتیگراد از 15 دقیقه قبل گرم کردیم به مدت 30 تا 40 دقیقه بسته به فرتون قرار میدیم. 1-2 دقیقه آخر میتونید حرارت بالا رو روشن کنید که خوشرنگ تر بشه. همینطور که مشاهده میکنید کیک کاملا حجیم و طلایی رنگ شده و آماده است. کیک رو از فر بیرون میاریم و اجازه میدیم از داغی بیفته، بعد از قالب خارج میکنیم. بافت این کیک خیلی لطیفه، خیلی هم ساده است و سریع آماده میشه. اگر دوست داشته باشید میتونید مواد رو چند برابر کنید و داخل قالب‌های بزرگ هم بپزید. امیدوارم شما هم این کیک بی نهایت خوشمزه رو آماده کنید و در کنار عزیزانتون از خوردنش لذت ببرید. دوستان عزیزم، ممنون از همراهیتون. لطفاً اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید، کانالم رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که اگر ویدیوی جدید گذاشتم با خبر بشید.